رئیسان جمهوری روسیه و چین بر نقش فرمت مسکو از بهره رسیدن بر راه حل سیاسی برای بحران افغانستان تاکید کردند. همزمان با این نماینده ویژه رئیس جمهور روسیه در امور افغانستان گفته که طالبان دیگر دشمن آنان نیستند، اما هنوز هم محدودیت‌های مشخص سیاسی میان مسکو و امارات اسلامی پابرجاست. از سوی هم وزیران خارجه پاکستان و چین بر ایجاد یک چارچوب سیاسی فراگیر در افغانستان تأکید کردند. در همین رابطه بیشتر بحث میکنم با آقای رحمت الله حسن، آگاه رابطه بین الملل، که از طریق خط اسکایپ از سویدن با ما وصل هستند. حسن صاحب، شما را به بحث خوش آمدید. میگم وقتی که روس ها میگن که دیگر امارات اسلامی دشمنانشان نیستن، این بحث چه مفهوم را میتونه افاده کنه؟ سلام به شما و همتنان عزیز من. 3 سال از عین مثلا روس ها تکرار میکنند. وقتی گپای روس ها و چینای ها قبول است امارات اسلامی را از گروپ های تروریستی حذف کنند، یعنی در جدول تروریست های دنیا قرار ندن، چی در داخل روسیه و چی در داخل چین، تا هنوز امارات اسلامی و رهبری امارات اسلامی در جمله تروریست های بین المللی است که یا حذف نشده از مسائل تروریستی. بنابراین صحبت های از یا بخشی عمدهش تبلیغاتی است. اساسش اگر میخواین با امارات اسلامی رابطه برقرار کنند، یا امارات اسلامی را به رسمیت بشناسند و از جدول تروریست ها بیرون بکنند. بعد از اون میتونیم قبول کنیم که روس ها حق به جانب و صحبت های خودشان قابل قبول است. بله، حالا شاهد ازی بودیم که چند پیش یکی از کشورهای مشترک المنافع همین کار را که شما به او اشاره میکنین انجام داد. آیا فکر میکنین که بدون هماهنگی روسیه کشورهای مشترک المنافعی در همسایگی افغانستان میتونن همچو تصمیم را بگیرن؟ یگانه کشوری که در منطقه بسیار علاقه داره، رابطه بسیار حسنه را به افغانستان داشته باشه، ازبکستان است. ازبکستان به خاطر اساسش اقتصادی است، یعنی میخواه خطای انتقال خط ریل، برق، سرک، مواد خود به زودترین فرصت با آبها برسانه. یکی از دلایل عمده از این که ازبکستان نقش اساسی را در این نقطه بازی میکنه و قزاقستان هم بایش همراهی است، قرغزستان، ازبکستان و ترکمنستان یا همراهی میکنه. روس ها کوشش میکنه که امارات اسلامی را در منطقه نشان بده که یک دولت تروریستی، گروپ های تروریستی در جابات هست، 25 گروپ تروریستی در افغانستان جابات هست، تا آسیای میانه را بترسانه، از زیر یوغ روس ها بیرون نشوند، همیشه زیر تاثیر روس ها قرار داشته باشند. یک مبارزه بسیار جدی در آسیای میانه بین روس ها، چینایی ها، آمریکایی ها و ترک ها جریان داره. هر کس میخواد جای پای بسیار عمده ای را در آسیای میانه داشته باشد، ولی روس ها در منطقه در حال قدرت و توانمندی خود از دست داده، تنها کشوری را که روس ها با او اتکا خواهد کردند در آینده تاجیکستان است و دیگر کشورها نقش روس ها در حال تضعیف شدن است. بله، وقتی که زمیر کابلوف میگه که هنوز هم محدودیت های مشخص سیاسی میان مسکو و امارات اسلامی وجود داره، این محدودیت های مشخص را اگر بخوایم تعریف بکنیم چه چیزهایی میتونه باشه و در کدام بخش ها؟ محدودیت های مشخص را که روس ها وانمود میکنن، دولت همشمول باید در افغانستان جور شود. در دولت همشمول نقش روسیه در داخل افغانستان برجسته باشه. فعلا نقش روسیه در داخل افغانستان برجستگی نداره. اهداف و تفکر روسا همیست. روس ها فعلا در افغانستان سخنگوی دولت تاجیکستان است. نقش دولت تاجیکستان در آینده افغانستان میخواد نقش برازنده و برجسته باشه که در این فکر ایران، تاجیکستان و روسیه هم نوا هم فکر هستند. حتی پاکستان هم برای ازی ها همدردی و همفکری نشان میده. در این اواخر استخبارات پاکستان و نظامی های پاکستان امرای مخالفین امارات اسلامی، چی در تاجیکستان، چی در ایران و چی در ترکیه، جلسات عمده را دایر کردن از مخالفین امارات اسلامی میخوان دعوت کنند در آینده میخوان جبهات پاکستان فعال بسازند. قبلا ما چندین بار تذکر دادیم که در صحبت های خود 2 سال قبل هم که یادتان باشد، روزی که پاکستان مجبور شود توسط مخالفین یک جای با مخالفین امارات اسلامی پاکستان در افغانستان جنگ شروع خواهد کرد. درست. در دیدار رئیسان جمهور روسیه و چین تاکید روی ازی شده که برای
حل بحران افغانستان باید توجه شود به نشست فرمت مسکو و زیاد رس کمک شود بر حل بحران. آیا فرمت مسکو حلال مشکلات فعلی افغانستان میتونه باشه؟ چندین بار در روسیه جلسات در مسکو و تاتارستان دایر شده. نقش اولین جلسات یک دایر کرده تاجر ملی ما و تاجر برجسته افغانستان الوکوزی این نقش داشت که تمام مصارف الوکوزی در گردن داشت. حالا فرمات مسکو قبلا چی نقش و چی تاثیر در افغانستان بجا آورده؟ برجستگی امارات اسلامی را و طالب ها را تحت رهبری ستانکدهی نقش فعال را به خاطر تضعیف دولت جمهوریت بازی کردند. روس ها و ایرانی ها در این مقطع زمانی با امارات اسلامی همکاری بسیار جدی کردند از نگاه سیاسی نظامی تا نقش دولت دست نشانده که آمریکایی ها داشتند و خود آمریکایی ها در افغانستان فعال بودند این را تضعیف بکنند. بله پالب، در کنار از او در دیدار که میان نمایندگان روسیه و پاکستان هم صورت گرفت، یک بار دیگر تاکید شده روی شکل گرفتن یک چارچوب سیاسی فراگیر در افغانستان. این چارچوب سیاسی فراگیر آیا به دید پاکستان و دید روسیه یکسان است و چقدر محتمل است که در افغانستان با در نظر داشت از اینکه در 3 سال گذشته شکل نگرفته حالا شکل بگیره؟ امکان شکلگیری یک چارچوب سیاسی که همه شمول باشد، قابل قبول بر روسیه، پاکستان و منطقه باشد، امکان ندارد. به خاطر از اینکه امارات اسلامی و دولت مردای امارات اسلامی 1 میلیمتر خواسته های کشورهای غربی و کشورهای همسایه را قبول ندارد. هر آن چیزی را که پلان و استراتژی خودش دارد، او را تطبیق میکنه. هیچ نوع سازش به همسایه ها به دنیای دیگر نمی کنه. و به خاطر تطبیق شریعت اسلامی در افغانستان تماما موازینی را که دیگران میگن هیچ کدامش قبول ندارن. بنابراین امارات از امارات اسلامی توقع نه انتخابات داشته باشیم، نه قانون اساسی را داشته باشیم، نه دولت همشمول داشته باشیم. اگر کسی توانمندی را پیدا بکنه، چه پاکستان، چه آمریکا، چه دیگران، امارات اسلامی را خلق قدرت بکنه، امکانش اگر باشد. در غیر صورت هیچ نوع توقعات از دیگران را قبول نخواهد کرد. اما سوال دیگری رو مطرح میشه که آیا تعریفی که پاکستان از نظام فراگیر داره و تعریفی که روسیه و چین از نظام فراگیر در افغانستان دارن تمامشان یکسان است؟ تقریبا با تفاوت های بسیار جزئی همگیشان یکسان است. هر کدامشان میخواد نماینده هایشان در داخل دولت همشمول داخل شود تا منافع از او در اونجا حفظ شود. امروز امارات اسلامی یک کتاز میدان است، تماما امنیت و سیاست اقتصاد افغانستان در دست داره، با دیگرها هیچ نوع تازش و مدارا نمی کنند. بنابراین توقعاتی که او از امارات اسلامی دارند هیچ جایی را نمیگیره. امارات اسلامی هیچ نوع سازش بر دیگران را در قاموس خود نداره. سپاسگزارم آقای رحمت‌الله حسن از این که در بحث با ما بودیم.